سلام. اگر بمیری کجا میره؟ بعد از مرگ چی اتفاق میفته؟ زندگی پس از مرگ و یا اینکه حقیقت های جالب درباره مرگ. اول، بعد از مرگ آخرین حسی که از دست میره حس شنوایی و شخص تا مدتی پس از مرگ هنوز صدا را میشنوه. دوم، تئوری که داریم هست پس از مرگ بعد زنده شدن که نمیدونم واقعیت داره یا نه، اما این تئوریه که کتاب های بیشتری در این مورد وجود دارد که یکی آن لایف افتر لایف است که توسط دکتر فرانسوی نوشته شده و این میگه بعد از مردن بعد زنده میشه، اما در یک جای دیگر و یک جایی که طبعا نمیدونم و به آسمان دوم میری که در آنجا جای مردگان است. وقتی که بعضی ها برای یک مقدار وقت مردن، یعنی چند دقیقه، دیدن که به یک جای موازی رفتن که 3 چیز در آنجا دیده شده است. اول، رفتن به جای تاریک. دوم، رفتن به روشنی. و سوم، رفتن به بهشت که اون بهشت نیست، افکار شماست. این است. خب لایک سابسکرایب از یادتان نره. مرسی که تا انتهای ویدیو با ما بودید. خدا حافظ. خدا نگهدار.